درود، وقتتون بخیر. خیلی خوش برگشتین. با تحلیل آموزشی یکی از ارزهای آینده دار بازار در خدمتتون هستیم. درود بر شما، کریس هستم با آپدیت تحلیل بیت کوین. در تحلیل قبلی ما صحبتشو کردیم که احتمال اینکه اصلاح داشته باشیم هست و گفتیم وقتی این سقف رو زده احتمال داره که باز دوباره یه سری اصلاحی رو داشته باشه. اما گفتیم چون در ناحیه گرون فروشی هم هست جالب نیست برای خریدش. اما خب این تقاضای سمت 53,000 رو که دیدگاه آقای آلفونسو بود رسم کردیم و در نظرش داشتیم. نه تنها فقط این تقاضای هفتگی، در ماهانه اگر نگاه کنیم ما یک تقاضای ماهانه داریم، یک رالی بیس رالی داریم، یک دوجیه. چرا این تقاضا تاییده؟ چون اول تایم های زده در ماهانه، رالی بیس رالی. پس روند از لحاظ ماهانه صعودیه و از لحاظ هفتگی هم روند بولیش کانسلیشن هست تو یک رنج صعودیه. گفتیم آقا اینجا ناحیه گرون فروشی ماست بالای لول 50%. هر شما میتونید این سوینگ رو فیبوناچی میدونید تا این سقف میتونید از اینجا بندازیم تا اینجا که من انداختم. روند داخل یک چنل بزرگ هم هست که چنل بزرگ هم کشیدیم. حالا یک چنل خیلی کوچیک هم میتونیم در نظر بگیریم که این اصلاحو خیلی قشنگ متوجه بشیم که وقتی با این کندل کلوز داده یا با این کندل هم OCHL داره، اگه خط روند آلفونسو رو هم تا به این صورت میتونیم بکشیم. اگر نگاه کنیم در واقع این دره با این دره با این سوینگ رو دو تا سوینگ رو لحظ کردیم بر اساس سوینگ رو سکندری آقای ماکلاتسون و با این کندل OCHL داد و بعدش اومد یه پول بک به این سپلای زون که اینجا بود زد و ریخ تا این تقاضا رالی بیس رالی 53,000 و یک واکنشی به این تقاضای ماهانه که در قیمت 48,000 بود یا 49,000 بود نشون داد و ما گفتیم سمت 49,000 فوق العاده است برای یک خرید پله‌ای. تقاضاهای رالی بیس رالی که تک کندل هستن یا دو کندل هستن در یک راستای کندل ERC هستن، کندل های پرقدرت بهشون کندل های ERC که در یک راستا هستن، احتمال این که طبق گفته آقای آلفونسو اینجوری کشیده میشه چون استاپ هانت میشن. پس گفتیم اصلاح هست و بهتره که اصلا توی سقف دنبالش نباشیم. اگر دیده باشید آلت کوین ها داشتن اصلاح میکردن، اما گفتیم انتظار اصلاح سنگین برای آلت کوین ها رو در نظر داشتیم، برای فانتوم، برای دوج، برای شیبا، همه اینا رو گفتیم در ویدیوها دادیم، آپدیت دادیم که گفتیم آقا احتمال اصلاح هست. در ناحیه‌های گران قیمت دنبال خرید نباشید و در ناحیه ارزونی باشید. مثلا فانتوم تو به 30 سنت هم رسید، از 30 سنت هم فقط کمتر رسید، فعلا رشد خوبی داره، روی 5 سنت هست. ریپل مثلا گفتیم احتمال اصلاح هست و بعدش دوباره میره بالا که هم اتفاق افتاد و واسه دوج کوین هم همین داستان هست. ممکن هست دوباره بخواد فریممون بده چون هر احتمالی در این بازار هست و ولی خب تحلیل ما روند کلی ما صعودیه تا زمانی که حتی اگر این چنلی که اینجا کشیده شده یا این خط روند آلفونسو بریک کرد، درسته بولیش کانسلیشن یک رنج مثبت صعودی هست ولی چنج اف کیتر سبک فوتون آقای مت رو به ما نده. بعد این سوینگ رو سمت 39,000 خورده ای رو بریک کنه تا تازه انتظار داشته باشیم که روند کلی میجر ما نزولی باشه. ولی یا این چنل بزرگ رو میتونیم در نظرش بگیریم، حتی یک چنل خیلی بزرگ کلاسیک ها رو میتونیم براش در نظر داشته باشیم که بریک نشده. پس الان تمام افکار با صعود هست. از طرف لحاظ فاندامنتالی آقای ترامپ هم خب جای خوش طرفدار بیت کوین در واقع اعلام کرده. در گذشته اینجور نبود. آقای ترامپ خیلی مخالف بیت کوین بود و مخالف رمز ارز بود. خیلی جالبه که با وجود موافقت در واقع پوتین در روسیه که یه زمانی پوتین خودش مخالف بیت کوین بود و ترامپ هم همینطور مخالف بیت کوین بود و این میتونه برای کریپتو میتونه خوب باشه. به نظر من میتونه خوب باشه و حال این یعنی پذیرش خوب کریپتو، پذیرش بیت کوین، قبول کردن این بازار و بهش ماهیت میده. ولی ما بیشتر تکنیکالی میبینیم، بیشتر دنبال گفتیم در نواحی ارزون هستیم. پس این تقاضا در ناحیه ارزون بود سمت 49,000 تا. گفتیم آقا انتظار خواست سمت 49,000 تا بیاد. حتی حالا انتظارات پایینتری هم داشتیم که خب نشد چون روندش صعودی بوده. آیا احتمال این که بره بالا هست؟ احتمالش هست ولی هنوز این کندل بسته نشده. این کندل هفتگی 2 روز دیگه مشخص میشه. بهتره پرقدرت بسته بشه و اگر پرقدرت بسته بشه خیلی خوبی میشه و اینجا یک چنل نزولی داریم. خب دوستان عزیز، در جهت رشد کانال خودتون ممنون میشیم بابت لایک، سابسکرایب و کامنت های شما. لطفاً اسم ارزایی که تحلیل و خبری مهمش رو لازم دارید به انگلیسی تو قسمت کامنت با ما به اشتراک بذارید. برای تایید گرفتن میتونیم این چنل نزولی رو منتظر بشیم که بخواد بریک کنه و بعد یه پول بکی بذاره و بعد حرکتش رو به سمت بالا انجام بده. حالا اگر بیت کوین
قرار باشه که به روند صعودی خودش در واقع انجام بشه، چه تارگت های خوبی میشه براش در نظر گرفت. گفتیم از لحاظ فیبوناچی بخوایم حسابش کنیم، اگر از لول های فیبوناچی بخوایم یک مثلا اجازه بدید یک تارگت های خوبی براش در نظر بگیریم، 100,000 تا میتونه قیمت خیلی لول مناسب و 83,000 تا میتونه لول های مناسب منطقه لحاظ فیبوناچی باشه. و تارگت های فضایی چطور؟ تارگت های فضایی من میتونم یک رنج بزرگ در نظر بگیرم و اگر قرار باشه این رنج بزرگ بریک بشه تا حداقل 144,000 دلار یا 150,000 دلار میتونیم مثلا براش در نظر بگیریم و حتی بخوایم دیگه خیلی تنگترش کنیم سمت 200,000 تاست. تارگت های فضایی بلند مدت هست. بخوایم یه سری موجخانی هم بکنیم برای خودمون، میتونیم بگیم موج 1 موج 2 موج 3 موج 4 میتونه که موج 5 پرقدرتی به نظر من داشته باشه که خودش رو حداقل تا 144,000 تا برسونه. به نظر من میتونه. اگر مثلا این لگو اندازه بگیریم، این لگو بخوایم یه اندازه بگیریم اصلا تا اینجا بذاریم، ببین از همینجا بخواد رشد کنه میتونه تا 144,000 تا هم بره. تمام این گفته ها و این داده ها بر اساس روند صعودی، تا زمانی که روند صعودیه دوستان ما فقط به فکر خرید هستیم. بهتون گفتم مثلا دنبالی نباشید که بفروشید، هولدش کنید. دقیقاً در قبل گفتم جای نگرانی نداره. حتی برای فانتوم گفتم فانتوم اگر میخواید وارد بشید یا بیت کوین اگر میخواید وارد بشید در ناحیه دیسکانت، پس حالا تازه متوجه میشین ناحیه دیسکانت چقدر به شما هولدرها کمک میکنه. هر جا میرم تو هر جایی که با دوستان بازار مالی همکارا صحبت میشن میگن آقا مقایسه ترید و هولدر بشه به نظر کدوم بیشتر سود میخواد؟ من همیشه میگم هولدر. چرا؟ چون سود فقط تو پول نمیبینم، سود تو ذهن، روان، سلامتی جسمانی. یک تریدر اگر بخواد سود خیلی خوبی بکنه باید هم به ذهنش برسه، هم باید به روانش برسه، هم باید خب همش پای چارت بودن، کمر درد، دیسک کمر، خیلی براش سخت میشه. اما هولدر فقط منتظره که قیمت یک در نهایی ارزون براش بیاد. و خودتون خریدهای پله‌ای، مدیریت سرمایه رو در واقع رعایت کنید. خب امیدوارم این بتونه یه الگوی پرچم کلاسیک هم بشه. اگر نگاه کنید اگه حالا بیت کوین باید خرید، بله به عنوان یه خرید پله‌ای در این قیمتی که گفته بودیم، در واقع تقاضای ماهانه میشد، ولی خب ارزهای بهتری بودن مثل شیبایی که یا فانتومی که بررسیش کردیم، گفتیم که مثلا میتونه از لحاظ ایچیموکو مثلا تا این قیمت های 30 سنت بیاد و حتی 24 سنت هم اومده اگر نگاه کنید. یا خود شیبا هم همینطور بررسیش کردیم، گفتیم که میتونه در یک قیمت های دیسکانت بیاد. حتی شیبا هم به نظر من خوب برای خرید. فانتوم، شیبا الان فوق العاده. ما همه اینها رو در واقع بررسی کردیم، حتی لونا کلاسیک رو صحبتش رو کردیم و گفتیم اینجا میتونه جای خیلی خوبی باشه برای خرید. پس تحلیل ما تا الان درست در اومده و مهم هم نیست اصلا درست هم نه، مهم اینه که شما دوستان عزیز در قیمت ارزون خریده باشید، دیسکانت، نه اینکه فول مارجین خریده باشید. بازم گفتیم اگه شما 500 دلار دارید 100 تاشو نهایتا اینجا مثلا بخرید یا 50 دلارشو بخرید. میدونید چرا؟ بحث قشنگترش کنیم. به قول آقای توماس هاوگارد فکر کنم باشه، یه حرف خیلی قشنگی میزنه توی سمیناراش، میگه که سهامی که مثلا سقوط کرده بود، حالا اسم سهامش من نمیدونم چی بود، همین گفتن خب دیگه خیلی ارزون شده، بخریم نخریم، بخریمش پولدار بشیم و زندگیمون تغییر کنه، از این داستان ها. و این اتفاق در واقع بیفته که مثلا حالا من لونا رو اگر بیارم راجبش صحبتایی بکنم خیلی خوب میشه. آره میگه مثلا آقا ارزون شده بخوایم و پولدار بشیم، وسطی که مثلا مثل داستان فاجعه لونا برای اون سهام پیش اومد و حتی تو قیمت‌های دیسکانتی هم که مثلا بوده در واقع واکنش نشون نداد و سقوط کرده و نابود شده. من یادمه که لونا رو که وقتی داشتم تحلیل میکردم به دوستای خودم گفتم آقا مثلا اینجا حالت یک سی پی تور شده یا حالت الگوی حالا مثلثی که می‌بینیم یا رایزینگ ریت شده و یه نقدینگی شده و زیرش هم این اوردر بلاکه. من میگفتم آقا تو چه قیمتی شما برای در واقع این خرید داری؟ گفتم در ناحیه قیمت مثلا 7 دلار و خورده‌ای
مثلا بابا امکان نداره قیمت از $120 یا خب مثلا سقوط کنه، یا $120 رفت دیگه، $120 رفت سقوط کنه تا مثلا $7. گفتم تکنیکال اینو داره به من میگه. و از طرفی حالا اگر فیبوناچی هم بندازیم درسته لول دیسکانت همین پایینا حساب میشه، ولی اون نقدینگیه. وقتی جزء نقدینگی ریسک بخوایم در واقع دنبال خرید باشیم اونجا، در صورتی که دور میدونیم اینجا یک الگوی RTM/CP که بعد لیکویدش کرد. خب اینجا بودیم. آیا اینجا باید فول مارجین خرید زد؟ درسته؟ نه نباید. متاسفانه مدیر سرمایه رو خیلی در نظر نمیگیرن در هولدری و این خیلی واقعا حتی فکر میکنن چون حالا دیگه خیلی قیمت از $120 رسیده تا $1 فوق العاده است. نه آقا، یه خرید پله‌ای نهایتش. دوم، شما بیاید حداقل یک تاییده بگیرید، یک کندل هفتگی ببین چه شکلی بسته میشه. درسته؟ یهو جسورانه آقا خرید میزنید، باید خیلی مدیر سرمایه سخت چیز کنید. کلا مدیر سرمایه که باید باشه، خرید پله‌ای $500 داری کلش که نباید خرید بزنید. ما اینا صحبت‌ها رو کردیم و حتی حالا شما رو فانتوم هم بخوای همین داستان رو نگاه کنی، همینه. فانتوم وقتی که اینجا اومده سقوطش کرده که ما یهو نمی‌بینیم که آقا دنبال خرید باشه، که مشخص کرده بودم شاید برای دوستان خودم تو این حساب اون زمان یادم میاد که اینجا یک QM بود. مثلا خب QM جالبیه، ولی بذار ببینیم QM جواب میده، تایید میده. شاید باورتون نشه اولین خط روندی که مثلا اینجا کشیدم گفتم چون خط روند بریک کرد، ولی هنوز چنج اف کارکتر فاتون سابقه متن حتی فکر کنم داد. گفتم حالا میتونید اینجا دنبال خرید باشید. اومد خرید، بعد دورو پایین‌تر رفت. حالا پایین‌تر خب خرید پلیتی که زایدی تموم شد. منتظر باش تا جواب میده یا جواب نمیده و بعد دنبال لول‌های پایین‌تر باشه واسه تایید. که جواب داد. و دوباره من اینجا همونجوری به خریدای پلیش اضافه کرد. و دوباره رفت بالا گفت آقا اینجا تو من خرید بزنم. گفتم نه، اینجا ناحیه که خیلی گرون فروش حساب میشه به نظر من و بزنیم دنبال تقاضاها باشیم. این تقاضاها چیزی رو از دست نمیدید، قیمت ارزان تری میخرید ولی با خرید پلی. پس این در نظر نگیرید وقتی میگم خرید ارزون شد باید فول مارجین بزنید. نه، باید در واقع تقسیم بندیش کنید، پلیش کنید. وام وقت فروش خونه و نمیدونم غیره نیارید تو اینجا. فقط پول اضافه، پولی که اگر دستش دارید براتون مهم نباشه. نه اینکه مهم نباشه، مهم است آخر پولی، ولی اینکه بهتون فشاری بر زندگیتون وارد نکنه. تو هر بازاری باید بدونید روی چی دارین سرمایه گذاری میکنین. خب ایده‌ای که دارن ایده خوبیه، یعنی کاری که میخوان انجام بدن در صنعت کریپتوکارنسی کار مهم و مفیدی حساب میشه، اما باید ببینیم که تا چه اندازه میتونن موفق بشن. تیم پرقدرتی داره و تونسته جذب سرمایه بسیار بالایی داشته باشه. از نظر مارکتینگ نسبتاً خوب عمل کردن، پیشرفت خوبی داشتن، با شرکت‌های نسبتاً بزرگی قرارداد بستن برای گسترش کارشون. عرضه در گردشش تایید شده است، میتونه رشد خوبی داشته باشه. و از اونجایی که دنیا همه جوره داره میره سمت غیر متمرکز شدن و بلاک چین، پس کاربرد میتونه بیشتر باشه. وقتی کاربرد یه ارز بیشتر باشه یعنی اهمیتش بیشتر میشه، باعث بهبود مقیاس پذیری میشه. مقیاس پذیری در صنعت کریپتوکارنسی خیلی اهمیت داره، چون باعث افزایش سرعت شبکه و در نتیجه افزایش تعداد تراکنش‌ها در ثانیه میشه. لطفاً اگه برات مفید بود این ویدیو رو برای دوستات هم ارسال کن. تو این کانال خبرهای مهم بازار، داده‌های آنچین و تحلیل ارزهای برتر بازار رو در سبک‌های مختلف براتون به اشتراک میذاریم. تو 2 تا ویدیویی که رو صفحه بهشون اشاره شده تحلیل ارزهای برتر با سبک‌های مختلف و تحلیل خبرهای مهم بازار رو براتون به اشتراک گذاشتیم. خب به پایان اومد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. امیدوارم مطالب براتون مفید واقع شده باشه. بدرود.